در آن ساعت که دلگیرم کجای مادری پیرم. بیا بنمای تدبیرم که در گرداب تقدیرم. سرم خواهد نوازش های دستان تو را امروز، دلم خواهد نگاه گرم چشمان تو را امروز. دلم خواهد دعایت را، دو دستت را چو دو بالی پرستوها به سوی قبله بگشاده، خدا را از فلک ها بر زمین خوانده. گسیلم کرده ای بر راه های دور، سپس از پشت من گریسته ای در خود فرو مانده. چی می پرسی؟ تو از من بیشتر می دانی دنیا و قسمت را. تو از من بیشتر می دانی صبح و شام دولت را. ولی من هر قدر از حکمت دنیا سبق خواندم، کتاب کهنه و نو را چو بالین زیر سر ماندم. فزون از تو جهان و زندگانی را ندانستم، کشش های زمین و آسمانی را ندانستم که در 100 سالگی هم باز همچون کودکی پرپیچ خواهم مرد. ندانستم که بعد شیر پاکی تو فقط افسوس خواهم خورد.